دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چنل کاظم ولاگز خوش شما را خوش آمدید میگم. امروز ما آذرگی میگم چون که رضا وکیل صاحب کسته مگن که بایی مو زبان از خود باید امروز گپ دی اور بسیاری فالوورا کسته مگه آقا شما در فارسی هم ولاگ تیار کن در آذرگی کسته دیگه. ما رفتم صبحانه رضا وکیل صاحب، ما گفتم یک مشهور شخصیت معتبر معزز شخصیت من آذریز مستن یک نام، اور ما همیشه کوشش نم که معزز اور معتبر شخصیت که یک نام داشته باشه، مقام داشته باشه، اونار ما در چینل خو بیرم دیگه. دان درگیز نرفتم. رضا صاحب که است در ترک سوت بودن، باز گفت آقا بیا در خانه که است یک چای ما منجی مخری. ما گفتم نه رضا صاحب در یک آزاد فضا میخوایم در رای دیم که است که مو دوستای خورکم سبزم نشو بیدی که از گبایز مو دم یک کمره که است بور مشه مردم که است همزی خاطر در فضای پر فضا مقام آمادی که یار اینجی کوام است چیزم است. رضا صاحب السلام علیکم. وعلیکم سلام. خوش باشی، بسیار خوش آمدید. سر از تمام کدا اول خو هپی برثدے از طرف از بو که امروز سالگرد شما است. خدا شمور که است دیگم لمبا عمر که است، نه عمر دراز تمام دوستا قاتی کسی تندرستی خدا شمور عمر بده دیگه. سر شناخت شما که است از چیزی که ما مفهمم از بانی اچ دی پی است، هزاره دموکراتیک پارتی دیگه. رای خور شما جدا کردین دیگه، کم وجه شی اگر بگین برای دوستای ازمو کی خبر نیه شاید یک مختصر سر. بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر از شما، سلامت باشین. ما اصل راستیشی شهرت از ما از اچ دی پی شد. خب حالانکه ما خب برای 9 نسل شهرت از ما از اچ دی پی شد. در کونا زمان که بود بابی ما دا پیپلز پارتی بود زمانی بودو. خب باز ما هم زوری ازگی قد بابی خود پیپلز پارتی بودم. خب اور دا پیپلز پارتی ما بسیار شهرت داشتم. خب اونجا هم که است قد لیدرها چم نشدم. خب اخباری بیانا کٹنگا تبال پیش میں خدا بیامرزا اجی اکبر کی سر ناوٹل کار مکت تمام کٹنگا و فوٹوار نگاه کده بود تصادفی دیگه اتفاقا از مرگ کو پیش و تمام چیزار بریم رही کد. اونجا ما قدی کلان و دارای پارتی کی نا امتر کی باید پارتی رو بھی چلانا نمی چلانا نظریہ جدا شد. کارکردگی والا مسئله بود. کارکردگی والا مسئله بود. کارکردگی زنا صحیح نبود دیگه. ما اعتراضات کردی باز یک بلوغ اسره مو تمام نو اول رابطه کمیټی د پاکستان مو جوړ کړی. خو بس مو پیپلز پارتی امی تر دل سر چودا رفتی تمام دل زده شدی دیگه. ما تربیت ما سیاسی تربیت ما مینی پیپلز پارتی شده. خو تقریرا مقررا کی ما مقدم جی کونا د مای پیپلز پارتی خبر تر جمال جوگزی صاحب صحیح سعد الله شاه و بسیار دوستای زیاد مینی پیپلز پارتی. خو بس ایتر شد کی او مرا اغوا کد افغانستان بود. خو د افغانستان ما 6 سال د یک دنه کمره تاریخ بند وای ما بند بدم دست پای ما 24 घंटा 24 ساعت شو روز دست پای ما قلب بود. اینی شاید ما دیگه جای نه گفتم امروز مگم این 3 تاریخه دمو کمره بسیار ساله بسیار دیر بعد بسیار دیر دمو یک کمره ما اجبور نمشدم. نه ما منجی بخوردم رفع حاجت ما منجی مقدم دیگه بشا صاف بگم جواب چای وشاش ماش تمام منی امزو کمره و دمو کمره گندا ما بسیار سالات تیر کردم. سر جرم شما چی بود که 6 سال شما اختلافات سیاسی بود. امو کسا که ما را اغوا کرده بود اونا خودن چی هیچ خبر نبود. اونا بلیز ما الزام زده بود که تو فلانی ملا را کشته یا نکشته تو دست نشد. لیکن بسان اونا را معلوم شد که دیگه قسمات مار پیشکش کرد که تو این قسقلان مقدار پیسه بگر بیا طرف ازمونه. او قصه دور درازه نور ما زیاد من مختلف انتروای خو صحیح زیاد انتروای خو ما ورگفتومم صحیح دیگه باز 6 سال کی اونجا تیر کدم جی. ما خبر نبودم کی ما ایرنگا کی ما قید شدم ی چری تر شده نه وجه چی بوده. باز چند ماه پیش اسلام آباد از دوستای یک شرنخوری بود رفتم. باز یک دکتر از مو از کویته همونجی دا پیمز اسپیتال اسلام آباد. بس پیش از او شکایت کردم تر خود پاکستان عمومی طور پر شکایت است که یادداشت خراب شده نه خراب شده. یک بلوک وجوهات حالات پاکستان هم داره دهشتگردی هم مقالات یادداشت خراب منه. لیکن ما امم شاو کی لش نبودم امم شاو
فهمیدم که کلاس فیل وایم نامش زیاد مرفتم آن دیگه بعد اینجی ما پیش هر دکتر که ما رفتم هر کس از مرزی خو کم بیش تریتمنت مونه آن لیکن فرق نم قدیم دفعه که اسلام آباد رفتم می دوست که د پیمز است خب ای مرا پیش یک ماهر نفسیات برده قد از اون نقل کردم بازو دیست خسرنه من تر بال مثل دعا والا گرفت گفت الله کا لاکھ لاکھ شکر ہے آن आप अभी भी बिल्कुल ठीक ठाक हो ठीक ठाक हो ये इलाज मिलाज रहेला को हाँ तूर के asta द ब्लैक बॉक्स निगाह कदा हाँ ये तर की तूर निगाह कदा द तारीख कमरा जी जी ये द इस्तिलाह नफ्सियात बॉक्स ब्लैक बॉक्स मगा آن ब्लैक द बॉक्स फारसी र जाबई सिया मगा जी, जुबान जी। मा द नेट डुंडल कर मेरा हो हो गुतगार कस की द ब्लैक बॉक्स निगाना آن मकसद जो सिर्फ एक वाहिद मकसद है آن कि ये आदम याददाश्त ची डिलीट सुना डिलीट शुना दिगा तू क्या आलम में नखलाई खुमुगी तमाम बाज़म कोना का खुबा। बात हयात या آن वही तू शुक्र को बस इलाज मिलाज ना को ज़रूरत अमित नहीं ठीक है है آن دیگه بعض از اونچه که ما آمدم خلاصه پیپلز پارتی از اولم اختلافات کده بودی آن و بس دیگه در پیپلز پارتی زیاد نرفتم دوستا میامد پیش بچون کونا پیپلز پارتی والا درست علم زیاده خب دیگه ما در جوانی خو بسیار سخت منبری تنظیم بودم در اچ اس اف بودم خب از اینجا که واپس آمدم بس چند دیر کی زندگی کردم मैंने पीपल्स पार्टी कम बेच था बाल मोबाइल آن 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 लेकिन दीदम की पीपल्स पार्टी फिलहाल मजा ना दरा कारकर्दगी न तरह वजह बात को बिरार में हसन रजा चंगेजी خب स्पोक्समैनी HDP بدک خب ما راستی مینی تاجران رفتم اتحادی تاجران کی حضرت یار آن نکردم آن بازار خب بس قد زنا سر یمی تر مسائل خب कि दमेने पीपल्स पार्टी जोर ना मादम की लीडरा इस उसो फंड मंड इस नुसन मुकद्दा آن या इख्तलाफ नजरियाती इख्तलाफ बुद कम बेश خب इना زیاد قدی سفارت ایران زیاد تعلقات داشت آن قد زنا اختلاف پیدا شد ما اونار اله کردم ایلا کردیم اونار کی اله کردم باز HDP مرا دعوت داد باز ما رضا برار خو گفتم کی رضا برار ما چون سپوکسمن بود آن ما گفتم کی یار منی زو کو انتر باز ادم بسیار زیاد متنازع آن بس مو او رقم کی مو کټش دی مو چطور بوری زیر دیست زیر دست زو آدم بازی لالی ما گفت لالا یکو یک پارتی ہے دیگه یکو جمهوری پارتی ہے آن ضروری نہیں کہ منا کلان جوړ شنه آن او بیا منی پارتی د طریقې جمهوریت خب کار منی دی کار کس کی کټه شو مسله نه مو بری مردم کار نه آن او اینالی ما گابی مردم رمگم آن آن غټ نمیزنم نه نه ما کی پارتی ریلا کدم خوب مستفیدا خوب پڑھا لکھا था ما خوب آن. تعلیم یافتہ था ما گفت یار مو خو HDP را روی است میشناختی آن تو سیمبل HDP بودی آن جواد احسار هم بود نه جواد بله. اسرار از ما پیش لکده بود آن. ابراهیم هزاره از ما پیش لکده آن بود آن امروزا که ما در پارتی شامل بشدم خب ابراهیم هزاره لکده بود ما رفتم ابراهیم هزاره صاحب را گفتم درست ابراهیم صاحب ما در پارتی شامل مشم جی صبح تو از ما گله نکو که ارمایلا کدم تو رفتی آن بیار دیمو تو قد از ما قتی باشه. تو واپس د پارتی خبر مم د پارتی مورم صحیح اونا نه مات د پارتی خب خب دیگه باز اینجام خب بارها در اینتروای خو گفتم دیگه جی. اینجام اختلاف پیدا شد جی. شوکاز نوتیس ماره داد شوکاز خب. نوتیس را ما د فیسبوک دادم آن آن بعد از شوکاز نوتیس کی مردم گفت یار دایی گبا خو کس از پارتی برنه میتونه بزنا گلو الٹا پلٹا گبا آن. گفت کی اونا هم نمیچلا درست دیگه باز کس ما چیکار کردم که یکو حسن رضا برار ما بسیار تکلیف شد خب کمر شوگار شد مور زیاد علاج کے دیس بود انڈیا بردی شکر از تکلیف جان چر خلاص کرد صحیح دیگه دمی دوران مو بسیار زیاد پیسه خرج کردی آخر شی تا ازی حد که ما زکات گرفتم از مقبول لیڈی برای علاج حسن رضا برار خب دیگه اینی چیزا د دل مبودک ما مگم منی سوسایتی آن یک بلوغ آدمای ترستا که اگر شما مثلا دوستای که غربت را آن. وجوهات شی آن. اسٹڈی کدا بالکل. علمی اسٹڈی کدا بالکل یک از وجوهات غربت تمی ناجوریه ناجوریه یعنی مو حسن رضا برار ما که است ڈراما جوړ مکت خب د مختلف چینلا سودا مکت صحیح. کروڑا روپیا لاکھ روپیا خرچ مکت کروڑا روپیا بلیش کبایی مکت کمایی مکرد اونو پیسا تمام رفت د ناجوری شي خرچ رفت. رفت نه مذاکر شي گفتم تا یه حضرت کی وقتی که مرا وزیر اعلی پیسه داد خب از 20 لک 15 لک شي
خودون چه خورد اداره خورد خود وزیر اعلی نخورد وزیر اعلی خو ریلیز کرد صحیح 5 لک شماره داد نه خو خو بزلاویزو 1.5 لک روپیه مقبول لیڈی اداره زکات پر ریلیز کرد خو خو و هم گفت یار مو از 30000 روپیه که شد زیاد دادن نمیتونی تو بیا اینار د قسط ببر خو دیگه اینی چیزا د دل مبود کی مینی سوسایٹی مینی معاشره مینی جامعه جی یک بلوغ آدم آیا کی آخر این ناجوری آخر پیسہ چل ختم منا بالکل یا زول بیچاره استعداد نداره او قصد پیسہ جمعش نتنسته ایتر کٹا کٹا ناجوریار علاج کنه جی جی امزی ما گفتم که بیا امی خدمت مردم را کنید امزی صاحب جی جی سر تعلیم شما چقدر است از کجا خواندین شما در 1992 خب یا 93 از افغانستان که ریلیز شدم از جیل در 90 خب آمدم بلوچستان یونیورسیتی کوشش کردم سوسیولوژی خوش داشتم چون دکتر علی شریعتی را ما بسیار زیاد فین چی بودم او را زیاد خوش داشتم او در سوسیولوژی پی اچ دی کرده بود دیگه ما گفتم من در سوسیولوژی پی اچ دی کردم باز یک دنا غلام نبی چکزی هد اف دیپارتمنت بود ما کم لیت هم دادم چون از افغانستان کی ریلیز شدم جی جی و اونجا مادم داخله ماخله اگر چی وقت دیر نشده بود صحیح و باز وزید کد مر داخله نداد صحیح باز ما رفتم در جرنالیزم که تازه در بلوچستان صحیح این دیپارتمنت استابلیش شده بود صحیح صحافت صحیح دیگه ما دزی رفتم داخله گرفتم ما زنی راهله دورانی کلاس فیلم بود یعنی غریزه که ام پی بود اینا از ما تمام شي ریزه غریزه خزبم ریزه است او خو بس اینا دیگه قدمه کلاس فیلو شو صحیح بس ما د 92 از مو سیشن مو 92 سایت سرټیفیکیټ مور د 93 دت نه صحیح مو دیگه ما ماستر کدم د جرنالیزم بسیار خوب بس بسیار سالا یا عمر پورا د ریډیو پاکستان ازرگی پروگرام هم کار کردم صحیح صحیح باز یک اخبار از راولپنڈی چاپ میشد پاکستان جی او یک بیرو د اینجام داشت د پاکستان اخبارم کار کردم صحیح بسیار دیر نه صحیح دیگه ماستر کردم تقریبا 30 سال میشه که ما ماستر کردم صحیح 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 دیگه سرویس هم کردین رضا صاحب گوجای ولا हमारा जब जमान पीपल्स पार्टी या कारोबार कदीन सर्विस कदीन जमान पीपल्स पार्टी में د واسا د نوکری لګیدم اسسټنټ لګیدم وازون چې کیسه چونکی ګوست ملازمین زیات بود بس ګوست ملازمین کې امیر الملک منگل بود د خیال ما گورنر نه گورنر او کی ګوست ملازمین رو برکت مور کنجقیش برکت خو شما گوست بودین نه مو کو بسیار کم نفر برتی بود خو 140 نفر راس کنی شي د دفتر کار مکت بس دیگاش گوست بود نه خو بس اینا دیگه چیمکور کی تمام را بدر کرد تمام را برکت بس علاوه زو ما کس تا مار سنیری مارکیٹ بابی ما دکان داشت دکانداری کردم غیر از ما زیاد کاروبار کردم یک وقتی همسایه مریا ټینکی داشت مار ټینکی شریک کړه بود بس ما از تربت مرفت میرانی پټرول می وردم صحیح او بسیار می تر جنگ والا جنجال والا کار بود خوش از ما میمد درا قد کسٹم والا جنگ مقدم قدلیز والا جنگ مقدم جنجال میں ما خلاصہ وہ بسیار جان جوکو والا د اردو کی نا مگر جان جوکو والا کار بود او کار رم کدم کار اسکریپ کدم د زندگی خو بسیار کار کدم ریزه بودم د چار چارانه ایرانی ساجق سودا کدم آن دیگه خلاصہ د زندگی خو ما زیاد خواری کدم بسیار زیاد مهنت کدم اینی از تعلیم ما اینی از روزگار ما صحیح سر یک مسئله آجکل دبله آزریزم بسیار زیاد شده طلاق دیگه بسیاری نظریه شما دیگه است نظریه از ما دیگه یا اور شما چی میگین سر درباره طلاق کی است این طرح است که چون که ما سوسایتی خود تو آقامونی نه مو در نظر ما مایا که منی حضرت طلاق زیاد شده چون که ما دبرو میکردم قد بلوچا دوستم قد افغانا دوستم قد پنجابیا دوستم قد تمام مردما تاو بال مسلم د مختلف تنظیمات میټینګا مورم جی جی باز د فیسبوک هم است ټي وی هم است بالکل ای مسئله د منی پورا پاکستان بسیار زیاد شده چونکه مو یک جزئی بسیار ریزه پاکستانی بس مو منسبت زیاد معلوم ماحول نه او ماحول که منی پاکستان پیدا میشه موضوع خود کو بچاو نمیتونی مو اتوماتیک دمزو ماحول جذب میشه نه اینالی د پاکستان کې است شرع طلاق بسیار زیاد شده بیخی زیاد شده ما چون که اکثر اوقات د تانا مانا مختلف تانا مورم از خاطر جنجالا دوستا مر قد خمو برا
یا خود ما ایگو پس ایگو جنجال ایگو کس دتانا مورم جی جی سیٹی تانا سیول لائن تانا جی سریاب تانا جی صدر تانا جی کینٹ تانا جی د کلو تانا ما مورم جی. خاطر کی اس خاطر دوستا دوستا موبرن کی اون جگہ ما مینگر نوم کی آن. او ہو انج کو برادر جانے سے پڑھا لکھا دخترو شتا آن. مسئلے طلاق طلاق. جنجال جنگ نا آن دیگه ای کستا د پوره پاکستان طلاق زیاد شده آن و ما لا محاله ملی سوسایٹی از ما مسر شمفتا مو هم بس چونکه تبلیغات ٹی وی وغیرہ د پوره پاکستان میں چلا میچلا دراما میچلا بنی جیو اور توخ کده دخترا کستنا اور چیزا منا کی مم میر کستنا انمی تر کارمم کنم باید دیگه ازی کارا کستا د پوره پاکستان البته د مینی سوسایٹی از مو جی او چیزاره کی ما سٹڈی کدوم د جی مینی طلاق جی جی متاسفانه از مو یک بلوک وجوهات داره ما دوست یه نشم جی سر پیش از ما مثلا یک ما چند دانه مثال میدم جی جی یک مرتکا مات کی فلانی دختر از مرا این قص سال مشابره بچه گرفته بچهش دبار است صحیح دیگه او خرچه رای نمونه لحاظا تو مهربانی کو دختر از مرا طلاقش بگر صحیح ما گفتم کی عرضی کده گفت نه شیرنخوری کده خب ما گفتم کاکا وقتی کی عرضی نکده تو وقت نداره که یار از او خرچه بخوای خرچه بخوای یعنی 15 سال پیش یک آدم مرا گفت که نه فلانی برای بیری خوب کستا مای 50,000 خرچه میخواه آن باید دختر از مرا می داماد به مای 50,000 روپیه خرچه بده آن اور کلان دیماند اینیه سه آیفون باید دختر داشته باشه ما گفتم که یار تا کی دختر تو رو نبرده ٹھیک نکاح شده از مو از رواجه د شیرنخوری یا شیرنخوری پیشتر نکاح منی اول نکاح منی از بعد دیگه کارا رو دیگه ما گفتم والی نکاح شده شرعاً لیکن چونکه دختر د خانه خونه برده لہذا دختر تعلیم شم بلیست یا خرج خوراک شم د بلیست خود اگر وز خوشی خو میده او مرضی زویه دیگه مو آدم رو ما سرش خلاص کردم جی جی گفتم دو سه دفعه پیش اومد بس چرا کی اینا که د خانه مورا اصل مسئله کیه اصل مسئله ای که بیری ای که دختر کسته بیری نه دمینی از یک طرف رو مگم یک طرف رو اینجی کسته او مورا باز دیگه سوال ای که بیری مگفتی باز مات بس خلاصه آخر چی ما اینا راضی کردم اینا همزو خرچ خواستو منصرف شد بس طلاق هم نشد شکر صحیح دیگه کی دخترو زیاد طلاق میشه یک وجه دیگه چیه کی خوار داماد ای که داماد هم ذمہواره زیاد خوار داماد ذمہواره صحیح خوار داماد کسته اول بله خانه سرزوری منه جی جی اینی دختر سهیلی میا اینی دختر ساتھی میا قدزما د یونیورسيټي خاندا قدزما د کالج خاندا قدزما د اسکول خاندا یا قدزما د اداره مورا یا قدزما د فلانی جای مور لینگویج میں خانہ مختلف وجوہات بیان کدا جی جی فیملی خورا مجبور نہ کیجیے ہم ساتھی ازور سہیلی ازور بڑے برار شبیگر وقت کی شیرنخوری شد وقت کی رفت و آمد شد از او بعد امی دختر کی بسیار در شوق ساتھی خورا بلده برار خو گرفته ای قدزو پنگابازی شروع منه ای قدزو جنجال شروع منه ای بلیزو خود کو کلان شروع منه یار بعضی دوستا قدزما کی لخده مگه ما خو فلانی له دختر خود دم نه گله گرفتم نه خلتی گرفتم نه یو مطالبه کدم وقت خانه شمورم قدزما تر رویه منه فقط ما قرضدار سینایم فقط بگی نه مر خریده بسیار توهین آمیز رویه منه قدزما دیگه اینجی کسته خب یک بلوک وجوهات کسته کټه وجه خبر چی تمام کده کټه وجه د نظر ازما بیری هر دختر کی شوی منه یا مو دخترون خیلی شوی میدی او توقع داره که او قد شوهر خود روابط خوب داشته باشه شوهرش قد ازو داشته باشه کدای کبابیشی داشته باشه خرج خانه شیر بال کنه اگر مثلا شوهر خود چی بشاره قد نامزاد خو تا بالی خاتو کده نبرده قد نامزاد خو رست روابط میله بس دیگرو کسته منیزوی بو کار دانه میتونه لیکن وقتی که یارسی کده د خانه مبرا مرتکا خوچ دباره جی جی خواری داماد جدا روپ میده ای که داماد جدا روپ میده مختلف حالتو نان پختنه کده حالتو کالا نشوشتی حالتو اینالی اینی چی کسته شوهر نیه یہ خود نفسیاتی مسئله شوهر نیه بالجای شوهر ای که شوهر خواری شوهر
اینا روب میدم مرتی کو بسیار کم قصور داره جی در اینجی دیگه خب یک وجه کلان شی که در نظر از من شوی در خانه نیه شوی که نبود بس فیمیلی دیستربه فیمیلی قدی خاتو و تر رویه نمیتونه که باید کنه از مو امر روایتی رویه منه خاتو خود چی دشمن خاتو جور میکنه خانه بالکل یا خواری داماد یا ایکی داماد بالکل دیگه از خاطر خب دیگه وجوهات هم خطر داره بسیاری डिफरेंस داره رضا صاحب بسیاری مسئله کیسا انمی است که بچه تابال نبرده در بار ملک است دختر اینجیه نه और वो डिमांड नाजायज बना ना आज बच्चा कहता कि बराए में आईफोन रही को माँ एक लाख रुपया रही को ठीक है ना और खर बिराराम बायद 1 to 5 मोटरसाइकिल दस्ता बादशाह बाबे मगर एक रेडी गरीब हस्ता रेडी दरा वो बायद कार नखना आराम शिश्ता बुखरा हो और माँ का साथिया खुदा उठला कैसा मैंने पर्स में बंडलाई पैसा बादशाह रुपया बादशाह फामिदी में बुखरुम एरी चीज़ा कैसा ना खराब मना اینجا تمام قصور از دختره نه دختره در این معامله قصور از دختری که بارک شما بگین نه اینجا قصور 100% از دختره ولی خو مطلب د دنیا هیڅ غیدی تر نشته که داماد قصور خور سنبال کنه یک داماد اگر خود چی غیرت داره مجبوری های قصور خور مینگر نه خدا نخواسته قصور کمر شوگاره پای شوگاره کمک کنه کشی او کمک منو مردانگی زوی مردانگی زوی یکی دختر شوی کدک پیسه دار کدک بار والا تابال نبردم اول یه توقع بنه که ما آیفون داشته شو ما گفته شما که یعنی خرج کنم 50,000 लाख रुपया खर्चा برایم رای کنه این تقصیر این موضوع تقصیر سراسر از دختره از دختر از مادر شیه چرا که مادر خراب مونه نه خانه بسیاری دخترها کی از رخصتی پیش خراب شده اور انمی مادر مونه और ई तरह मस्त दामाद या मादर बेरी आन ताकि न बुरदा और ई तरह मस्त कि एक दुख्तर द एक जाय में अजून जे खलास कदा द दिगा जाय में दिगा जाय सेम न जाय यानी खूब से खूबतर तलाश दुख्तर दरा हमेशा त खाना कैसा दुख्तर ई तरह ना इंजी खो या اشتباه जिंदगी खूब द पैसा निया यानी एक बुलुग आदमा मोदी दे दिगा पैसा दरन लेकिन जिंदगी सी दर बदर एक बुलुग आदमा है कि पैसा न दर बिचार खुशहाल तेरना पैसा ये तर चीज असता की बरे जिंदगी तू वसीला जोरमना पैसा खोच तुर खोश न बेतना इनाल मस्तन या खातू ما نامش نمیکنم و آدم خودش فوت کردم جوان بودیم د پیپلز پارتی بسیار کلان آدم بودم او دو زمانه که از امروز کده 45 سال پیش یا 47 سال پیش دختر خوره که دشوی داد بریش از انڈیا کارگر خاص خطار اطلاع و نوکره بریش دو کالا تیار کرد درست لاکها روپیر دو زمان بسیار یار امو مثلا یک دختر فرض کو کالا 1.5 کروڑ روپے کالا پوشید حیثیت خود از دختر چیه اخلاق خود از دختر چیه اصل دختر بخشش می خواهم از شنوندای محترم جی اصل دختر کستا انسانیت شی اخلاق شی ویلیو داره او کالا کی تو پوشیده و چی ور کی دوز پوشیده ما کالار پوشیده میتونه سر یک د خانه جهالت کی باشه تعلیم نباشه اونجا تربیت از کجا میشه یار این قبر ما مکمل طور پر قسم اتفاق نمونم مثلا ایکی ما من پڑا بابی ما من صحیح ठीक है سر او دور کی بود نه بسیار خوب دور بود دو او تایم که است دختر تایم رخصتی ایکیش ما گفت که بچم جنازه تو مرگ تو برشونه نه از خانه شوید علی تایم رخصتی پیش مگه بچم خانه بابی خور خیال کنی که مو غریب استی برارای خورم خیال کنی اینا چه غلطه دیگه اصل که است انسان ما خو یک بلوک مثالای و دوستای خود جی یعنی امزور است که خوار خورده ده یا دختر خورده ده صاف گفته که بچه ما خانه است و اونموی که موتور ده اونمونجه دیگه این طرف زیاد شوق نکو بالکل دخترو از اول خو ناراش ده که قصه لا مرینا سنبال کرده الجواب خانه خو نمیله پسان که دیگار مینگر نه بایلا مفهمه که او از ما خو برار کلان ما یا بابی ما خدا رحمت کنه اینا خو بیدار یه تر خوب گبا مر یاد ده اینا زندگی خوشحال داره بالکل وقتی که د شوی د دین دختر را مهربانی کنه پس شیره لکن جان شره لکن دختر خو سمجاو کن امو گینا زمان بود دیگه مگه گفتا او هم تایا گدر خوب نبود که مگه بچای از اینجی مرگ تو برشنه جنازه تو برشنه اون طرف خونیه لیکن باید که دخترو رو سمجاو کن بچا داماد بابی داماد کس داماد سم اولاد خلاصه دختر بچا فرق نداره بالکل اولاد کس تمام را باید موشمو سرش خلاص کنی اولاد کس زندگی خور خوب کنه زندگی خود خو
مادر پدر خور خیال چی باشه، همسایگان خور خیال چی باشه، رشته داران خیال چی باشه. جی جی زندگی تنها بریزی نیه که ما کلو بخورم بس خاو کنم، آن کلو کار کنم. آن دور از جان انسانا وقت خر وری خر خواست تمام زیاد کار بنا، آن بس از تمام زیاد مخره دیگه. مخره زور شم بس تمام زیاد. بالکل دیگه وقتی که انسانم وقت خر ودی هم کلو طاقت داشته شم، کلو بخورم، کلو خاو کنم، کلو کار کنم. بس وقت خر چی فرق داره نه؟ بسیار مهربانی سر. سلامت. بسیار تشکر که قیمتی وقت شمار گرفتم ما. جور باشه. دیگه دوستا رضا وکیل صاحب که سنه از خانه بسراقم آوردن، چایم ترماس دیدن که این آوردن، تمام چیز که است اینجا اردویمو که است در دوستانه ماحول در خوب پرفضا مقام که است مو یک کوب چایم خوردی اور بسراقم خوردی. امید بونم که این گبای رضا وکیل صاحب که سنه بسیار خوش ممده باشه. دیگه لایک اور شیرینگ کنین، حوصله افزایی از مور کن، سپورت کنین. بسیار مهربانی، تشکر بسیار. سلامت باشین. یک جهان تشکر، مهربان.